سلام و درود خدمت شما بیننده های تلویزیونی بامیان. امیدوار هستم که همیشه جور و صحتمند و سرحال باشید و بیننده برنامه هفت هنر. خب بیننده های عزیز، قسمی که میبینین ما امروز در بازار بامیان آمدیم و میریم نزد یک هنرمند، نه بلکه یک استاد از دیار بودا. خب بیننده ها، بیاین ببینیم که این استاد کی هست. سلام علیکم استاد، خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ سلامت هستین؟ سلامت، خوش آمدین. تشکر، زنده باشین. بفرمایین استاد. باشین. خب خوب هستین استاد؟ شما خوبین؟ تشکر، زنده باشین. استاد میشه خودتان را معرفی کنین تا بیننده ها بهتر شما را بشناسن؟ پدیده خلاقیت انسان است هنر، زی اول تا آخر زینت جهان است هنر. با نام و یاد خداوند بزرگ و بی همتا در نخست عرض سلام و خسته نباشید دارم خدمت شما بزرگوار و تمام مسئولین تلویزیونی بامیان و تمام بیننده هایی که ما را میبینند. بنده عصمت الله صابری هستم، فارغ هنرها در سال 1391 از پوهنتون هرات از رشته نقاشی فارغ شدم. میشه در ما بگویید که شما چی وقت شروع کردین دمی هنر نقاشی و چی مدتی مشد کار میکنین؟ تشکر از سوال شما. من به صورت ناخودآگاه در دوران مکتب، وقتی در مکتب بودم، به صورت ناخودآگاه دستم یا شوق و علاقه میرفت طرف نقاشی، طرف خطاطی. همونطور ناخودآگاه کتابچه دوست رفیق گیرم میمد، میگفتم یک یادگاری، یک نقاشی کنم، یک خطی نوشته کنم، همین قسمی بود. تا این که من امتحان کنکور سپری کردم، بعد از امتحان کنکور نتیجه که معلوم شد، من در پوهنتون هرات در پوهنځی هنرها راه یافتم. از اون روز به بعد که سال 88 بودن تا امروز من با نقاشی سر کار دارم. آقای صابری، یعنی شوق علاقه خودتان باعث شد که شما دمی هنر نقاشی برین و یک استاد لایق شوین. خب میشه بگوین که شما، یعنی با وجود از اینکه یک هنرمند هستین و استاد هم هستین در ولایت بامیان، سالانه چقدر علاقه‌مندای دارین که پیش شما بیاین برای آموختن نقاشی؟ وقتی که من از دانشگاه هرات فارغ شدم، در هرات زمین کاری برایم خیلی خوب مساعد بود. در اونجا اساتید با ما همکار بودن و همونجا هم من معلمی نقاشی و خطاطی در یک از مکاتب خصوصی اونا بودم. ولی علاقه و تلاش و زحمت از من خاص متمرکز میشد طرف ولایت بامیان. وقتی من وارد دنیای هنر شدم، آن وقت من متوجه شدم یا دریافتم که واقعا بامیان از جایگاه خیلی عالی برخوردار است از لحاظ هنری. باید این جایگاهش حفظ شوند و زنده شوند و احیا شوند. و می خاطر من از هرات آمدم بامیان، اینجا با بسیار انگیزه عالی آمده بودم که در جامعه خود، در ولایت خود خدمتگزار باشم در بخش هنر، که متاسفانه زمینه خدمت برای من خوب مساعد نشد. ما در چند سال دروازه هر ریاست کوبیدیم به خاطر هنر، ریاست معارف، ریاست دانشگاه، مقام ولایت. متاسفانه اونا زمینه سازی برای هنر نبودن که ما کسایی که از هنر فارغ شده بیاین به ولایت بامیان، هنری را که دارن در خدمت علاقمندان هنر بگذارن. و استعدادهایی که در بامیان متاسفانه مدفون شده تا هنوز، استعدادهای هنری، میخواستیم که استعدادها رو ما رشد بدیم و حمایت دولت و حمایت حکومت محلی. ما بارها خواهان ازی بودیم که همین زمینه رو باید مساعد کنیم، متاسفانه تا امروز مساعد نشده. ولی با آن همه، در چند سالی که در بامیان بودیم، از هر راهی ممکن ما خواستیم، تلاش کردیم که کسایی که علاقمند هنر به صورت مسلکی، به صورت رسمی اونو تدریس بدن. از جمله من خودم کارگاه آموزش هنر نقاشی و خطاطی داشتم که متاسفانه فعلا خوب فعال نیستن و در مکاتب خصوصی، از جمله مکتب خصوصی بامیکا، 3 سال اونجا من حیث معلم رسم خط بودم. فعلا در یک از مکاتب خصوصی دیگه هستن که به نام مکاتب خصوصی بامیان هستن، اونجا معلم هنر هستم. که باز هم با از مسئولین مکاتب خصوصی باید سپاسگزاری کنیم که زمینه آموزش هنر حداقل به اندازه توان خود برای کسایی که علاقمند هنر هستند آماده ساختند.
ولی متاسفانه مکاتب دولتی معارف اینا ما در اول بهار در خود معارف در مکاتب دولتی ما مراجعه میکنم که ما از هنرها فارغ شدیم، علاقمند از هستیم، استعدادهایی که در انتظار معلم هنر هستند اونور از انتظاریش ما بکشم و درس هنر برای اونا ارائه کنم. متاسفانه هنوز مساعد نشده، جواب مثبت برای ما ارائه نکرد، ولی با اون هم ما علاقه و توجه و تلاش ما فقط همی است که ما هنری که دارم برای عزیزانی که در بامیان منتظر هستن که استاد هنر بیان ما رو درس بدن، از هر راهی ممکن ما با اونا درس دادیم و درس میدن. بسیار عالی استاد، تشکر از این که خدمتگزار وطن ما هستین، واقعا در فکر مردم جامعه خود هستین. ما افتخار میکنیم در داشتن همچون استاد مثل شما. واقعا اگر چند تا همین تو استاد در جامعه ما باشن میتونه جامعه ما رشد کنن. خب استاد، قسمی که شما گفتین زمینه کاری در هرات بسیار بهتر مساعد بود و شما اونجا نخواستین که کار کنین، آمدین در ولایت بامیان. در اینجا آیا کدام سپورتر، یعنی کسی شما را سپورت میکنه، حمایت میکنه از طرف دولت، از طرف کدام ارگانهای مؤسسه های خصوصی یا از کدام نهادهای دیگر؟ تا هنوز در چند سال که ما در بامیان بودیم از طرف مؤسسه ایپسو که مؤسسه آلمانی هستن، از طرف اونا ما مورد حمایت قرار گرفتیم. البته اونا هم هدفش همی بودن که کسایی که در بخش هنر علاقمند یادگیری دارن زمینه آموزش برای اونا آماده ساخته بودن و من من حیث استاد به طور مقطعی تقریبا دو سال اونجا من حیث استاد هنر بودم و در بامیان مؤسسه ایپسو و مکاتب خصوصی هم در بخش هنر توجه دارن. من دمی اول بهار امسال از مکتب خصوصی بامیکا استفاده داده بودم، باز به خاطر زیادتر مکاتب خصوصی بامیان سراغ من گرفته بود که استاد شما باید در مکتب ما بیاین، مضامین هنر باید تدریس کنید. میشه بگوین که شما می مواد هایی که تهیه میکنین، نقاشی هایی که میکشین، بیشتر در کجا در فروش میرسانین؟ یعنی مشتری های شما از کجا هست؟ از داخل خود ولایت بامیان است یا از در کل از افغانستان است یا که شما صادرات دارین در کدام کشورهای دیگه؟ در قسمت فروش یا آثار باید گفت که متاسفانه در خود بامیان زمینه فروش آنقدر که بخوایم مساعد نیست، چون که بدبختانه مردمی به من زیادترش زیر خط فقر زندگی میکنن، به می خاطر هنر از جزء نیازمندی های دومی تقریبا حساب میشن، نیازهای اولیه نیستن که اونا رو باید مجبور شو بخرن. ولی هر از گاهی دوستا، آشنایان، هر کسی که از بامیان باشن یا از دیگه ولایت باشن از طریق شبکه های اجتماعی مخصوصا فیسبوک با ما در ارتباط هستن و زیادتر در اواخر معمول شدن که برای عزیزان خود، برای دوستای خود به مناسبت های جشن فراغت، به مناسبت های جشن تولد، به مناسبت های که یک پست دولتی را گرفته، به مو خاطر اینا فرمایش میدن که تابلو برای ما نقاشی کار کنن که ما هم اکنون هم با شما گپ میزنیم سه تا تابلو در حال کار هستن، البته تابلویی که روی نمد کار میشن که تازه تقریبا رواج شده. میشه بگوین که بدون یعنی تدریس هنر نقاشی شما دیگه فعالیت های هنری را انجام میدین در ولایت بامیان؟ تشکر از سوال شما خانم محقق. ما علاوه از تدریس در بخش هنر، ما در نمایشگاه هایی که در بامیان برگزار شده، نمایشگاه های دست جمعی، ما تماما اشتراک کردیم و این را باید علامه کرد که اولین نمایشگاه نقاشی انفرادی در سطح ولایت بامیان که خوشبختانه ما به خود این افتخار میبینم از توانای خودم بود، ما در بامیان دایر کرده بودم در سال 1393 بود در پانتونی بامیان که اولین نمایشگاه نقاشی انفرادی در سطح ولایت بامیان بود. خب استاد، درآمد سالانه یا درآمدی که شما همزی هنر نقاشی دارین چقدر است؟ واقعا با همو میتونین زندگیتان پیش ببرین یا که کفایت نمیکنن؟ یعنی مواد هایی که شما استفاده میکنین چقدر مصارف دارن و چقدر دخالتان باقی میمانن؟ سوال خوبی را مطرح کردین خانم محقق. باید در جواب شما گفت که وضعیت زندگی هنرمندان مخصوصا در بامیان
آشکار است یا معلوم و واضح است. وقتی که هنر ارزش نداشته باشند، از هنرمند دیگه بعید است که زندگیش خوب باشه. بازم الحمدلله خدا را شکر میکنیم که با می هنری که ما داریم، با می زندگی خود با قسمی میگذرانیم دیگه. ولی وقتی که هنر در جامعه ارزش داشته باشن، یقینا او وقت زندگی هنرمند تحول پیدا میکنه. ولی برای فعلا نه. استاد، بدون امی که به شما بیاین در امی دکانتان و برین برای تدریس هنر، دیگه چه فعالیت هایی دارین؟ کارهای شخصی غیر از هنر من دیگه هیچ چیز ندارم. فقط تدریس میکنم مضامین هنر در مکتب خصوصی بومیان و از یک طرف دیگه کارهای نقاشی خود انجام میدم. دیگه کارهای غیر از هنر من دیگه چیز انجام ندیم و با خود تعهد کردیم که تا زندگی در قید زندگی باشم، هنر رها نکنم. با آن که زندگی از هر طرف فشار وارد میکنن، مشکلات زندگی، ولی من با این مشکلات دست پنجه نرم میکنم، مقابله میکنم، میگم باید هنر احیا شود. یک قسم نشود که مثلا بگیم هنر چیزی نداره بدون بار خود از لحاظ مالی، یا خیلی ساده بگم هنر نان نداره باید ما رها کنیم، که متاسفانه اکثر از همسین فهم من میکاره کردن. ولی ما تا این سر روزه با این مقابله کردیم و هنر رها نکردیم، گفتیم هران چی که باد آباد. خب تشکر استاد، واقعا گفتنی های خوبی داشتین و امیدوار هستم که همینطور مردم ما هم طرف هنر رو بیاره و فعالیت کنن. و یعنی نظر شما بسیار خوب است که در دانشگاه ها ما یک دپارتمنت هنرها داشته باشیم، چون که شاید علاقمند زیادی از هنر باشن و اینجا هیچ کورس هنرها و هیچ دپارتمنتی ما نداریم در بامیان. واقعا امیدوار هستیم که در گوش مردم برسن و همی اجرا شون. خب استاد، خیلی خوشحال هستیم که امروز در کنار شما بودیم و برنامه خوبی داشتیم. تشکر. تشکر خانم وقیق از شما و از همکار شما که واقعا کار خیلی با ارزش را شما در حقیقت بخش هنر امروز انجام دادین. و ایرما فراموش کردم که حمایت رسانه‌ای هم که هستن، یک حمایت خیلی تاثیرگذار است در سطح جامعه که امروز در حقیقت مصاحبه‌ای که از ما گرفتین و مصاحبه‌ای که انشالله از دیگه هنرمندای بامیان بگیرین، هم در حقیقت بزرگترین حمایت از هنر و هنرمند هستن. ما با وسعت و بزرگی دنیای هنر از شما و از مسئولین تلویزیون محترم بامیان تشکر میکنم. خب استاد، قسمی که در شما در دفترتان هم از این تابلوها دارین، مشهد ما بگوین که شما چه قسم نقاشی ها را زیادتر میکشین؟ یعنی مطابق به فرهنگ خود ماست یا نه همش روی فرمایشات هستن؟ تشکر خانم محقیق. ما وقتی از دانشگاه فارغ شدیم تقریبا دو نوع سبک ما از دانشگاه آموخته بودیم. یکی سبک ریالیزم بود و دیگه هم سبک مدرن، که ما در اینجا در دفتر یک سبک مدرن نمونش داریم و دو سبک دیگه هم ریالیزم. این را باید اضافه کرد که هنرمند و تحت تأثیر وضعیت جامعه خود قرار داره. جامعه به هر قسم، به هر حالت که باشن، هنرمند به طور ناخودآگاه به مو طرف مارن. اگر مثلا نقاشی ریالیزم در جامعه رواج باشن، یقینا که هنرمند وقتی در نقاشی مدرن کار کنن مجبور میشه که به طور ناخودآگاه به طرف نقاشی ریالیزم یا نقاشی واقع‌گرایی بره. و موضوعات نقاشی از ما هم زیادتر موضوعات هست که میپیچه روی موضوعات فرهنگی، هنری، اقتصادی، اجتماعی بامیان و افغانستان. قسمی که ما میبینیم در اینجا هم تابلوهای زیادی دارین. خب میشه بگوین که امی تابلو را شما چقدر وقت تانتر کردین؟ چقدر این در مدت چند روز ای را شما نقاشی کردین و چقدر رنگ روغنی مصرف کردین در این؟ ما وقت نقاشی را کار میکنم، یک سیم نمیشه که من از صبح شروع کنم تا شام. وقتی که حال و هوای نقاشی بود کار میکنم، نبود دیگه تابلو و برسونا رو رها میکنم. به می خاطر من مدت ازیر ما گفته نمیتونم، به خاطر که وقتی که شروع کردیم تا ختم ما یک دفعه کار نکردیم، به صورت مقطعی کار کردیم. و در قسمت مصرف مواد ازی هم چیزی دقیق گفته نمیتونم که چقدر مصرف شدن. و تیوب های رنگ هستن، اونا هر کدام به اندازه مورد نیاز خود در تابلو مصرف میشه. طور که خانم محقق شما در تابلو میبینید، موضوع ازی گشت کوچه هستن که در ایام ماه محرم
مردم بامیان اینا را چی میکنن؟ بگونه نظر میپزن و به مردم توجه میکنن. و تابلوی دو میره که اینجا میبینید اینا موضوعش بزکشی هستن که هم در بامیان هستن و در سر تا سر افغانستان مسابقه بزکشی رواج دارن و خصوصا در بخش شمال و در بامیان هم الحمدلله از سابقه خوبی برخورداره و مردم در این بزکشی علاقمندی زیادی را دارن. و تابلوی دیگری که موجود است اونجا هستن تابلوی نقاشی مدیر نست که میره شما نشون میتون. موضوع از فراق هستن یا دوری فرزند از خانواده که به شکلی یا به سبکی مدیر کار شده این تابلو. بسیار تشکر استاد، امیدوارستم موفق باشین. خب بیننده های عزیز، برنامه ما همینجا در پایان رسید. امیدوارستم که از برنامه ما لذت برده باشین و تا برنامه بعدی خدایا رو مددگارتان. و همچنان ناگفته نمانند که صفحه یوتیوب ما را لایک و سابسکرایب نمایید. تا دیدار بعد، خدایا رو مددگارتان.